با هر جلسه شما یک قدم به حرفه‌ای شدن نزدیکتر میشید. پس قدم هاتون رو محکم و استوار بردارید تا در انتها به خودتون افتخار کنید. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. در این جلسه ما ادامه مبحث ترسیم دیوارها رو داریم. در طول آموزش به نکات بسیار مهمی اشاره میشه. حتما تا انتها نگاه کنید، نکته برداری کنید و اگر هم جلسه گذشته یعنی لایه بندی دیوارها رو ندیدید حتما ببینید که به صورت کاملا اصولی و حرفه‌ای روی لایه بندی ها تسلط داشته باشید. اگر تا این لحظه کانال الهام آرکن لایف رو سابسکرایب نکردید لطفا همین الان سابسکرایب کنید و نوتیفیکیشن رو فعال کنید که هر پستی که گذاشتم شما در جریان قرار بگیرید. دوستان حتما تا آخر آموزش رو ببینید. یه سری نکته مهم و تنظیمات مهم در آخر آموزش دارم براتون که از دست ندید. اوکی، بدون معطلی let's jump into Revit. دیواری که کشیدیم دیگه در قسمت دیوارهای ما حضور داره، یعنی ما یه فامیلی جدید ساختیم. ببینین وقتی وارد وال میشیم و آرکیتکچرال رو میزنیم میتونیم دیوار خودمون رو پیدا کنیم. اسمش رو چی گذاشتیم؟ گذاشتیم اکستریر وال، درسته؟ ایناش میبینید دیگه از این به بعد اینجا در داخل پروژه ما این حضور داره. بچه‌ها برای کشیدن دیوار باید یه سری نکته قبلش بهتون بگم. بذارید من این سکشن رو ببندم، پاکش کنم، این دیوارم پاک کنم. دوستان وارد آرکیتکچر میشیم، رفرین رو میزنیم. رفرین یعنی ریفرنس لاین که شورتکاتش RPه. یه ریفرنس لاین براتون میکشم. بریم جلوتر که دید بهتری داشته باشیم. میذاریم روی تکسچر یا اصلا ریالستیک به حالت مدیوم. بریم دیوار رسم کنیم. شورتکات دیوار چیه؟ WA. وقتی که وارد دیوار میشیم در این قسمت توضیحات دیوار یه قسمتی داریم به اسم لوکیشن لاین. در قسمت لوکیشن لاین ما حالتهای مختلفی برای ترسیم دیوارمون داریم که میایم از اینجا از اولین حالتش بهتون توضیح میدم. اگر رو حالت وال سنتر باشه یعنی از اون خط مشکی که توی عکس بهتون نشون دادم، یعنی خط وسطی خود دیوار رو ترسیم میکنه. ببینید دقیقاً از وسط دیوار گذشته. یه ذره گسترشش بدم که شما کامل و دقیق ببینید. خب دوباره WA رو میزنم، وارد لوکیشن لاین میشم. چی داریم؟ کور سنتر داریم. اگه یادتون باشه یه خط تم قهوه‌ای رنگ داشتیم که از وسط هسته دیوار میگذشت. دقیقاً الان از قسمت هسته دیوار رسم میکنه، یعنی خطی که از وسط استراکچر میگذشت. حالا اگه دوباره بخوایم یه دیوار دیگه بکشیم با فینیش فیس اکستریر میریم روی رفرنس لاین و دیوارمون رو رسم میکنیم. رو فینیشمون میکشه. اگر بریم رو فینیش اکستریرمون میکشه. بریم رو فینیش اینتریر میره روی فینیش اینتریر میکشه. میخوایم از کور فیس اکستریر بکشیم. یعنی چی؟ از کور باندری، دقیقاً از کور باندری که سمت اکستریر هست کشیده میشه. نگاه کنیم و اگر اکزیت میزنیم، ببخشید و اگر وارد لوکیشن لاین بشیم و کور فیس اینتریر رو انتخاب کنیم، یعنی دقیقاً از خط کور باندری که چسبیده به قسمت اینتریر رسم میشه. این از جلو میبینین دقیقاً افتاده رو کور باندری اینتریر. اوکی، اینها رو پاک کنیم. دوستان بیاین در طبقه فرست فلور یه پلن بکشیم که بتونم تمام خصوصیات دیوار رو راحت براتون توضیح بدم. یه فلور اول رسم میکنیم.
یه مستطیل برمیداریم از اینجا و میکشیم. اوکی میکنیم. میریم طبقه دوم که سقفش رو بکشیم. اینجا یه مشکلی داریم که برای رفع این مشکل قبلا با شما صحبت کردم و یه بار دیگه براتون میگم. ببینید ما یه قسمتی اینجا داریم که اسمش آندرلیه. میریم در قسمت از حالت فلور اول خارج میشیم، بعد میریم قسمت آندرلی و این رو میذاریم روی حالت طبقه زیری، یعنی بیس لول رو میذاریم روی حالت 0.1 فرست فلور، رنج لولش هم باشه روی تاپ فلور. حالا ما میتونیم طبقه زیری رو ببینیم، یعنی لوپ داونه. اگه لوپ آپ باشه باید طبقه بالا باید بهش بدیم. طبقه زیری رو میبینیم، راحت میتونیم سقفش هم بکشیم. دوباره یه فلور میزنیم. این دفعه بیان از پیک استفاده کنیم و اوکی. خب بریم به فرست فلور. بریم دیوارای اکستریورش رو بکشیم. میریم وال رو میزنیم یا WA رو میزنیم. برای کشیدنش چند تا حالت داریم. هم میتونیم از لاین استفاده کنیم، هم از این مربعه استفاده کنیم، هم از این پیک لاین استفاده کنیم. ولی قبلش ما اینجا یک سری تنظیماتی رو حتما انجام بدیم. لوکیشن لاین رو که یاد گرفتیم که میتونیم روی قسمتی بذاریم که مورد نیازمونه. مثلا من الان روی وال سنتر میذارم. این لوکیشن لاین اینجا هم داریم. لوکیشن لاین وال سنتر نشون میده. بعد بیس کانسترینت طبقه ای که روش داریم ترسیم میکنیم و نشون میده. و تاپ کانسترینت که حتما باید مشخص بشه به طبقه ای که باید برسه. ما الان میخوایم از فرست فلور بره به سکند فلور. اوکی. و اینجا شروع میکنیم به ترسیم. اگزیت رو میزنیم، بریم رو حالت 3D. بچه میبینیم؟ بیاین سکشن اگزیت بزنیم، از این حالت خارج شیم. سکشن باکسمون رو فعال کنیم. یه برش از وسط این پلنی که جدید کشیدیم. ببینیم دیوارها به صورت کامل در اطراف زمینمون کشیده شد. تمام لایه هایی که ساختیم اینجا حضور دارن. لایه های اکستریر و اینتریر. بریم مباحث دیگر رو بهتون توضیح بدم. این از این بر اجازه بدیم من سکشن باکس رو ببندم. خب بچه وقتی که دیوار رو انتخاب میکنیم یه سری دسترسی‌هایی به ما داده میشه. یکی این که میتونیم بهش بیس آفست بدیم. بیس آفست یعنی میزان فاصلش از کف. ما میایم مثلا 90 سانت بهش آفست میدیم. وقتی برگردیم رو دیوار این 90 سانت از کف فاصله داره. میبینیم 90 سانت اومده بالا. میتونیم تاپ آفست بهش بدیم، یعنی از سقفمون یه میزانی بهش فاصله بدیم. این آفست ها هم میتونه منفی باشه هم مثبت. اگر میخوایم منفی باشه و بیاد به سمت پایین یه آفست منفی میدیم. مثلا میگیم که منفی 1 متر بیا پایین. میبینی؟ اومد پایین. نه مثلا طبقه آخری میخواین جام پناه داشته باشید. دیوار رو انتخاب میکنی، میگیم که 90 سانت برو بالا. میبینید بهش جام پناه دادیم. این مثلا پشت بامه و اینجا ما 90 سانت جام پناه داریم و دیوار رو دادیم بالا. بیایم وارد اولی که چند بار کنترل زی بزنیم دیوارون با حالت اول برگرده. بریم رو فرست فلور. بیایم اینجا چند تا دیوار داخلی بکشیم. WA رو میزنیم، میریم یه دیوار داخلی معمولی انتخاب میکنیم. یه جنریک 150. این دیوار هم ببینید قابلیت تغییر داره که کامل در دیوارهای خارجی بهتون آموزش دادم. اگر خواستید تغییر بدید داپلیکیت میگیرید، وارد ادیت میشید و لایه های مورد نظرتون اضافه میکنید و اوکی میکنید و شروع به ترسیم میکنید. بچه من اینجا چند تا دیوار میکشم با لاین. مثلا یه دیوار اینجا میکشم. بچه یه گزینه اینجا هست به اسم چین.
اگر این چین فعال باشه شما میتونید دیوارهاتون رو پشت سر هم ترسیم کنید. اگر چین فعال نباشه شما یه دیوار که رسم میکنین آزاد میشه مستون و دیوار بعدی رو میتونید رسم کنین. میبینین؟ من یه دیوار اینجا رسم کنم. اوکی. اینجا میخوام یه سری دستورات مهم از مودیفای رو بهتون آموزش بدم. بریم که یاد بگیریم. اولین موردی که میخوام بهتون آموزش بدم تریم اکستنده. خب ما اینجا مثلا این دیوار رو میخوایم به این دیوار وصل کنیم. این از حالت وال خارج شیم. این دیوار رو میخوایم به این دیوار وصل کنیم. اوکی. وارد مودیفای میشیم و این علامت تریم اکستنده. یک قابلیت جالبی که خود روید داره وقتی چند ثانیه روی یه دونه از آپشنا وای میسید طریقه رسمش رو به صورت یه کلیپ کوتاه نشون میده. میبینین؟ خب ما تریم رو میزنیم. خب حالا میخوایم این دیوار رو از این سمت ببندیم. اوکی. دیوار رو از سمتی که میخوایم ببندیم انتخاب میکنیم و با این دیوار تریمش میکنیم. یه کنترل زی میزنم بچه‌ها. حالا ما اگر بخوایم از سمت برعکس ببندیم حتما باید از سر دیگه ای دیوار انتخاب کنیم. انتخاب میکنیم دوباره این دیوار رو انتخاب میکنیم با هم دیگه فیلت میشن به همین راحتی. پس حواستون باشه که کدوم سمت شما دیوار رو میخوایم فیلت کنیم. الان من این دیوار رو اگر بخوام به این سمت به این دیوار فیلتش کنم از قسمت پایینش بزنم میبینید اون دیوار از اون سمت کوتاه شد و به اینجا وصل شد. به کنترل زی بزنم و اگر بخوام از قسمت بالا وصل به این دیوار از این طرف میزنم و وصل میکنم. دوستان همونطور که توی اتوکد حالتهای اسنپ داشتیم ما وقتی که حالت وال هستیم WA رو بزنیم و بخوایم وال رو رسم کنیم یه حالتهایی میبینید اسنپ هم اینجا داریم. ما میتونیم وسط دیوار رو یا این قسمت مید پوینت رو راحت پیدا کنیم و دیوار رو بکشیم. الان مشکلی که وجود داره اگر بخوایم وسط اینجا رو انتخاب کنیم ببینید اینجا یه دیوار بکشم اینجا که دیوار خارجیه اگر بخوایم وسط هر کدوم از اینا رو انتخاب کنیم دیگه به ما نمیده. نکته‌ای که ما اینجا میخوایم یاد بگیریم اینه که ما میتونیم این دیوار رو به قسمت‌های مختلف تقسیم کنیم. همین میریم اینجا در داخل مودیفای و اسپلیت میکنیم. ببخشید یا دکمه اسپلیت رو میزنیم یا SL. از جایی که دقیقا میخوایم دیوار نصف شه اسپلیت میکنیم کلیک میکنیم دیوارمون نصف شد. نگاه کنید ما الان وقتی اسکیپ رو بزنیم 2 تا دیوار داریم و حالا اگر WA رو بزنیم ما میتونیم به هر طرفی از وسطش یه وال رسم کنیم. والم هم کج شد. یا همین بر این طرف هم اگه WA رو بزنم میتونم اینجا مید پوینتش رو پیدا کنم و وال رو رسم کنم. گزینه دیگه که اینجا میخوام بهتون یاد بدم میرره. بچه شما میتونید این دیوار رو انتخاب کنید. 2 حالت میرر داریم. یکی میرر پیک اکسس و یکی میرر درا اکسس. اگر پیک باشه یعنی شما یه آکسی دارید که روش پیک میکنید و دیوار رو انتقال میدید یا هر آبجکت دیگر رو. ولی اگر شما هیچ آکسی ندارید و باید آکس رسم شه از این استفاده میکنین یا درا آکس. ما الان یه آکسی اینجا داریم میخوایم این رو به این سمت میرر کنیم. دیوار رو انتخاب میکنیم میرر رو میزنیم پیک آکس میکنیم و دیوار به این سمت کامل رسم میشه. ولی اگر ما آکسی نداشتیم مثلا برای رسم این دیوار ما آکس نداریم میخوایم اینو این طرف بکشیم کدوم میزنیم؟ درا آکس رو میزنیم. درا آکس رو میزنیم از اینجا ما میخوایم یه آکس بکشیم که دیوارمون میرر شه و به همین راحتی میرر میشه. بچه یادتون باشه اینها رو به راحتی میتونید از شورتکات هاشون استفاده کنیم و اگر شورتکات هاشون یادتون رفت برید روش وایسید اسم شورتکات هاش میاد. ببینید
این پیک آکس، وقتی آکس داشته باشید شما ام رو بزنید، راحت میتونید پیک آکس کنید، میرر بگیرید، و اگر آکسی نداشته باشید دی ام رو میزنید و میرر میگیرید. خب یه دونه دیگه اسپلیت داریم بچه ها که گپ اسپلیته. ببینید یعنی اسپلیت روی دیوار ایجاد میکنه با یک گپی. وقتی که میزنی از یه نقطه شروع میکنی، میگیم از اینجا تا به اینجا برای من دیوار رو جدا کن، این عدد قابل تنظیمه، انتخابش میکنیم، میگیم این دیوار میخوایم 3 متر باشه. اوکی، این دیوار الان یه تیکه این وسط دیوار رو جدا کرده و کاملا دیوار جداییه. شما میتونید کوتاه و بلندش کنید، عددش رو از اینجا به صورت دستی تغییر بدید، اینتر کنید، و اینکه اینا هر کدوم دیوار جداست دیگه. اگه بخواین اینجا هر کدوم دیوار رو رسم کنین، مید پوینت های جدای خودش رو داره و قابل دسترسه. کار جالبی هم که میتونیم بکنیم اینه، بیاییم مثلا WA بزنیم، وال رسم کنیم، وال رو انتخاب کنیم، از حالتش خارجیم انتخاب کنیم و بیایم اسپلیت گپ رو بزنیم. ما میخوایم مثلا این دیوار رو به چند قسمت مساوی تقسیم کنیم، ولی خب اینطوری که سخته به قسمت های مساوی تقسیم کردن. چند تا میزنیم، چند تا کلیک میکنیم با گزینه اسپلیت و اگزیت رو میزنیم. حالا چی کار میکنیم؟ از دی آی دیمنشن استفاده میکنیم. یادتونه دیمنشن رو از اینجا شروع میکنیم به دیمنشن زدن. فاصله بین هر دیوار رو ما دیمنشن میزنیم، میبینین؟ و آخرین و به سمت بیرون کلیک میکنیم. بیایم یه ذره سایزش رو، اسکیلش رو بزرگ کنیم که قشنگ‌تر ببینیم. وقتی دیمنشن رو انتخاب میکنیم گزینه EQ ظاهر میشه. EQ رو که بزنیم دیوارهامون به قسمت‌های مساوی تقسیم شده. ما الان 5 تا دیوار با اندازه‌های یکسان داریم. بچه‌ها قبلا یاد گرفتیم که چجوری توی 3 بعدی دیمنشنمون رو به متر تغییر بدیم. میایم در حالت انوتیت هم به متر تغییرش بدیم که این هم کاری نداره. وقتی دیمنشن رو انتخاب میکنیم وارد ادیت تایپش که میشیم، وقتی که بیایم پایین اینجا پرایمری یونیت رو میایم یونیت فرمتش رو میذاریم روی میتر، راوندینگش رو میذاریم تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبولش هم که متر. اوکی، و آلترناتیو یونیتش هم باید عوض کنیم. یونیت فرمت میریم میذاریم رو میتر، تو دسیمال پلیسز و ام و اوکی و اپلای و اوکی. از این به بعد توی 2 بعدی هم وقتی از دیمنشن استفاده میکنیم، ببینید دیگه وقتی دی آی رو بزنیم اندازه رو به متر به ما نشون میده. این هم از کار جالب و کاربردی که میشه با اسپلیت ویت گپ کرد. در این جلسه کامل ترسیم دیوارها رو یاد گرفتیم و همچنین یک سری از ابزارهای بسیار مهم در تب مودیفای رو با همدیگه آموزش دیدیم. روی تک تکشون تسلط داشته باشید، شورتکات هاش رو حفظ کنید، چون در طول پروژه هاتون خیلی بهتون کمک میکنه و سرعت کارتون رو بالا میبره. اینها ابزارهایی هستن که در طول پروژه برای ترسیم هر چیزی بهشون احتیاج خواهید داشت. اگر سوالی براتون پیش اومد حتما در کامنت ها بنویسید. ممنون میشم که کانال الهام آرکل لایف رو برای دوست مهندستون و دانشجویان رشته معماری بفرستید و همچنین این ویدیو رو لایک کنید و به من انرژی بدید. دوستان مرسی که تا اینجا همراه من بودید. خدا نگهدار.